دوال کامبینیشن میخوایم صحبت بکنیم. یکی از چارتاییه که خب میتونید شما باز بعد بیشتری بهش اضافه بکنید و توی تحلیل ها بتونید ازش به راحتی استفاده کنید. خب یک لاین رو قرار میده بر اساس یک بار چارتی که کامل شما میتونید میزان مثلا فروشتون رو روی بار قرار بدید و میزان سودتون رو هم روی لاین قرار بدید. بریم با همدیگه این موضوع رو روی تابلو چک کنیم. من میام چیکار میکنم؟ یه دونه دیت حتما نیاز داریم. همونجور که دارید میبینید یک دیت حتما باید باشه. اینجا دوباره من میام از ماه پیوسته استفاده میکنم و میزان فروشم رو میدم. از اینجا میام بار چارتش میکنم و میام یک مژر دیگه هم بهش اضافه میکنم. تا اینجا درست؟ ببین دوال کامبینیشن برای من باز شد و اینو چیکار میکنم؟ کلیک میکنم. ببین میزان سود من رو آورد بار چارت کرد خودش اتوماتیک. حالا چون من رنگ مشکی داده بودم توی ویژوال قبلی، توی ویدیوهای قبلی شما دیدید که رنگ رو عوض کردیم. اینجا رنگ رو بر اساس همون داره برای من پیاده سازی میکنه. اگر شما لاینتون پشت چارت ها قرار گرفت و از نظر دیداری یه ذره خوب نبود و نمیشد قشنگ تفکیکش کرد، نگاه کنید الان اینجا من لاین من رفته پشت بار. فقط کافیه سیلز رو درگ کنید و جلوی پرافیت قرار بدید. لاین شما میاد جلو قرار میگیره که این قابلیت رو بهتون میده که روش سلکت رو انجام بدید. خب اینجا دقیقا میتونید میزان فروش سود رو با هم دیگه ببینید. البته خودتون بچه‌ها میتونید به صورت کاستومایز هم همین کار رو انجام بدید. از گزینه دوال اکسسی که توی ویدیو قبلی یاد گرفتیم میتونید به راحتی استفاده کنید. حالا ما اینجا نگاه کنید، من خودم میام همین رو دوباره میسازم. میام اینجا توی ماه پیوسته خودم میخوام به صورت کاستومایز این ویژوال رو بسازم بدون اینکه نیاز باشه از اون گزینه از شومی استفاده بکنم. خب بخش اول میام اینجا گزینه دوال اکسس رو میزنم، رو همدیگه منطبق میکنه. از پرافیت میام اینجا و از گزینه بار استفاده میکنم و فقط کافیه سیلز رو درگ کنم و جلوی پرافیت قرار بدم که خود خط سیلزم رو بیاد و جلوی بار چارت نمایش بده که قابلیت تحلیل رو به ما بده. خب ما اینجا میتونیم بیایم چیکار کنیم؟ یه دسته دیگه هم اضافه کنیم، مثلا خود کتگوری ها رو به رنگ ها هم اضافه بکنیم. درست شد؟ البته که میتونم بیام اینجا سیلز رو رنگش رو مثلا خودم تغییر بدم، مثلا مشکیش کنیم با همدیگه که خیلی راحت تر بشه اینو تشخیص داد. پس من میتونم بعد بیشتری هم به این موضوع اضافه بکنم. حتی میتونیم به جای ماها از کتگوری هم استفاده بکنیم، فرق نمیکنه. ما توی کاستوم ویژوال ها بچه خودمون میتونیم ویژوال های بهتری بسازیم. اگر نیاز بود که بسازید، ببینید خیلی ساده من با دوال اکسس اومدم این کارو کردم. دونیت چارت هم تقریبا باید از حالت دوال اکسس استفاده بکنید. ویدیوش براتون بالا قرار داده میشه که میتونید از این ویدیو استفاده کنید. دونیت چارت هم خودتون بسازید. البته ویدیوهای چارت های مختلف هم الان براتون بالا نمایش میده که میتونید هر کدوم از اونا رو که خواستید، مثل پروگرس بار چارت ها که از نظر دیداری یه مقدار زیباترن، میتونن داشبوردتون رو خیلی زیباتر بکنن. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.